دوست دختر داری یا نداری؟ نه دیگه دوست. اگه فردا روز بخوای بریم مثلا با کسی آشنا شوی، دختر اهل ایران باشه و خوشت بیاد، همه شرایط مهیا باشه، ازدواج میکنی کدیش؟ ولی فرقی نداره دیگه. مجرد یا متأهل؟ مجرد. مجرد است. دوست دخترم نداری؟ دوست دختر دارم، افغانستان است. افغانستان است. یعنی بد شد. فعلا در اینجا زندگی میکنی یا برای کار آمدی؟ خانوادگی زندگی میکنی؟ برای کار اومدم دیگه. برای کار، یعنی مجرد اینجا زندگی میکنی؟ بله. فردا روز با یکی آشنا میشی که خوشت میاد ازش و قصد داری باش ازدواج کنی، دختر اهل ایران است. چه نظر داری؟ آیا موافقی، مخالفی؟ نه، فقط بدون از او دیگه هیچ کی دیگه موافق نیست. فقط با هم دوست دختر ازدواج. هر چقدر دختر مقبول باشه و دیگه باشه، پیسه دار باشه، پدرش کارخانه دیگه. شام باشه. دختر شام باشه؟ شام باشه، بخی دیگه از او دیگه دست نمیکشه. خیلی سخت. نه اصلا دست نمیکشه ازش. کلا نظرت چیه راجع به که دختر با پسر ایرانی ازدواج کنه یا پسر با دختر ایرانی ازدواج کنه؟ و دیگه دل خودش میفهمه دیگه، ما سرش. من میفهمم که او دل خودش. کلا چی دیدگاه داری یک نفر که بیرون سعی میکنه ازدواج کرده با یک ایرانی؟ من دیگه چی گفتن نمیتونم داره. سلام همشهری. سلام. از کجای افغانستانی؟ دایکندی. ازدواج کردی؟ بله. سوالم از شما است که اگر یعنی معمولا از مجردای سوال پرسیده میشه که اگر مثلا خواستگار یا مثلا موردی باشه که ایرانی باشه، شما جدا جواب بدید. شما جدا که نظر شما چیه راجع به ازدواج ایرانی و افغانی؟ یه دختر ایرانی باشه یا پسر ایرانی باشه با همشهری ما افغانی ازدواج کنه، نظر شما چیه؟ به نظر من نجات پرستی نباید باشه. کلا اصلا فرقی هم نمیکنه که طرف چه دینی داشته باشه یا از چه مذهبی باشه. کلا نظر من مثبته دیگه، فرق برای من نمیکنه. فرق نمیکنه. نظر من خوبه، به شرطی که مثلا افغانی باشه، مثلا مرده باید خانم ایرانی، برعکسش نه، ایرانی مثلا خانم افغانی بگیره 2 روز دیگه مثلا اذیتش میکنه، فلان میکنه، نمیدونم مشکل به وجود بیاد در جا دیگه. مثلا شما میگید که پسر افغانی باشه دختر ایرانی باشه اشکال نداره، اگه برعکس باشه آره اون 2 روز دیگه میشه اذیت آزار براش. نمیدونم تو اینجوری، تو اونجوری، تو فلانی. دیده بالا به پایین. آره آفرین. شما اگه فردا صاحب اولاد شدید، خدا بر شما اولاد داد، یعنی دختر باشه، دختر خودم میتین، یعنی یک پسری باشه که دوستش داشته باشه، خواستگارش باشه ولی ایرانی باشه، موافقید با ازدواجش یا مخالف؟ من موافقم. موافقید؟ من مخالفم ولی فکر نکنم. نمیخوام دیگه افغانی با هم باشن اصالتش، نمیدونم با ایرانی باشه 2 روز دیگه بچهش دورگه میشه، اون معلوم نیست چیکاره میشه، داستانش زیاده. شما چه نظر دارید؟ همسر شما موافقه؟ دلیل موافقت چیه؟ همسر شما مخالفه. دلیل من اینه که مثلا نباید کلا نجات پرست باشیم دیگه. برای من همین. حالا آدمش دیگه خوب باشه، آدمش خوب باشه. بر فرض ایرانی خیلی، یک پسر خواستگار ایرانی خیلی خوب، بچه گل خوبه، آره خوب باشه چه بهتر. البته بستگی هم داره که خوبی رو در چی ببینی، بچه معتقد باشه، مذهبی باشه یا نه. نه مذهب و اینا که جداه. یکی هست مثلا قد فلان، منم ایرانی ام، تو افغانی، تو نجات پرست، اینجور چیزا. ولی نه مثلا یکی از 2400 نماز میخونه، فلان میخونه، میاد تو خیابون افغانی بره بیرون از ایران چیکار اومدن. یکی هم از نمیدونم مست میکنه، فلان میکنه، میاد میگه آقا این مهاجر بدبخت اینجا اومده، اینجا انجام میره مثلا جای دیگه، کشورش نمیدونم مشکلات داره، میره نمیدونم 10 تا کشور دیگه. ایرانی هم از خارج مثلا تو کانادا زیادن ایرانی دیگه، اونا هم اونجاست، افغانی هم اینجا باشه، اشکال داره. بوده تا حال مورد شما از فامیلا دوستا کمشین ازدواج داشته باشن ایرانی با افغانی، یا بر شما هم نبوده؟ این تجربهش نداشتی دور و بر که یک خاطره چیزی باشه برای ما تعریف کنی؟ 20 ساله که اینجاییم ندیدم که ایرانی با افغانی باشه، افغانی با ایرانی ازدواج کنه، من ندیدم. کلا ندیدی اصلا همچین چیزی؟ ندیدم ولی شنیدم هست ولی ندیدم خودم. اگر شما حالا مجرد بودید، ازدواج نکرده بودید هنوز، ملیت او طرف مقابل شما برای شما مهم بود یا تفاهم و دوست داشتن و احساسات شما؟ تفاهم و دوست داشتن. من دوست داشتم خب همیشه خودم که مثلا افغانی هم، خانومم افغانی باشه، چون ایرانی هم یه جوری هستن ولی خودم دوست دارم با افغانی ازدواج کنم. خب ازدواجم کردم دیگه. به نظر من هر کی باید ملیتش اصالت خودش حفظ کنه. کبوتر با کبوتر، غاز با غاز. حالا اینجوری مثلا هستش مثلا دختر افغانی که گفتن که ولی یه پسر افغانیه
میره مثلا زن ایرانی میگیره، حالا خانواده عروس هی اذیت میکنن، این چیه گرفتی، آی فلان مدارکشه، دو روز دیگه کار نداره، فلان نداره، اینجوری داستان زیاده. همون بهتر که کبوتر با کبوتر باشه، غاز با غاز. سلام علیکم. سلام علیکم. از کجا هستی وطندار؟ از افغانستان. مجرد متأهل؟ متأهل. متأهل. بچه داری یا نه؟ بله بچه دارم. چند سال است؟ یکیش 2 ساله است، دوتاش 2 ساله دوگانیه، یکیش هم 1 ساله است. دختر است یا پسر؟ اولش که یک بچه یک دختر دختر از دوگانی است، یک بچه یک دختر. خب سوال من این است، اگر فردای روز بچه مثلا کلان شد، برایش خواستگار بیاید، خواستگار اهل کشور ایران باشه، تو چی آیا موافق هستی، مخالف هستی، نظرت چی است؟ والا او موقع واسه فرق کنه دیگه، شرایطش چیز قسمت تقدیر باشه. فعلا فکر کن امیال بچه مثلا 20 سال 18 19 20 وقت ازدواج رسیده، دخترکت خواستگار میای برش از ایران، از کشور ایران، بچه خوب است، خیلی عالی ساله، چی گپ داری، چی نظرت چی است؟ والا نظر خاصی نداریم، هر کدومش مثلا به توافق برسه دیگه ما مشکل نداریم. یعنی مشکل نداره با یکی از دیگه کشور است، از دیگه فرهنگ است، مشکل نداریم. برای پسر تمامی اتفاق دیگه اگه بخواد ازدواج کنه دختر ایرانی رو انتخاب کنه، برای ما مشکل نداریم، اگر مشکل نداره. اونا به هم دیگه به توافق برسن مشکل نداریم. ایران بر من بگو که از بین غذا چه غذای افغانی رو خوش داری؟ قابل پلاو. یاد داری جور کنی؟ بله آفرین. بله فکر کنم که گفتی از تخاره نه؟ بله از تخار است. تخار خودش داره قابلی مال منطقه است یا مال سمت شمالیه؟ سمت شمال میشه تخار، خیلی قابلی مشهور داره. قابلی کباب. آره دیگه. بخوای برای فرزندت بری خواستگاری برای پسرت، این از اینا شرایط سخت کاروبار، این عروسی‌های مجلل، نمیفهم از اینا زیادی که میشه، چی است نظرت؟ والا فعلا که در این زمان عروس کردن خیلی سخت است، چون که خصوصا در ایران حالا اون وضعیت ایرانش خوب نیست، با خودت معلوم است دیگه. فعلا انتظار عروسی هم نداریم با بچه‌مون. شرایط سخت است، واقعا خیلی سخت است. سلام همشهری. سلام، خسته نباشی. سلامت باشی. مجرد یا متأهل؟ مجردی. سوال واسه است که اگر با یک دختر آشنا شی که اهل کشور ایران باشه، کتیش ازدواج میکنی؟ والا نصیب قسمت باشه. آره باشه. آره. یعنی مشکلی نداری اگر اهل ایران باشه؟ نه فرق نمیکنه. تا حالا داشتی هم تو مورد یا نه دور و برت کسی که با دختر ایرانی ازدواج کرده باشه؟ آره زیاد دیدم اینجوری. برعکسش چی؟ پسر ایرانی باشه دختر افغانی باشه؟ فرق نمیکنه، او مربوط دلت میشه، دلت با کسی خوب خورد دیگه اونجا میشه. یعنی کلا مشکلی نداری دختر یا پسر اهل ایران افغانستان؟ نه فرق نمیکنه. دیگه چی گفتنی داری در این مورد؟ دیدگاهت چیست کلا؟ دیگه یک انسان ما هستیم، یک انسان اون است، فرق نمیکنه چی افغانی باشه چی ایرانی. نظر در مورد توقعات بالای دخترای ایرانی دارن نسبت به دخترای افغانی چی است یا هزینه‌های سنگین برای ازدواجشان؟ دیگه والا دیگه چی بگم دیگه. ولی شرایط سخته با بعضی که کار میکنیم ما همشهری‌ها در اینجا با قیمت پایین نوسانات ازدواج کردن سخته دیگه. یک دختر ایرانی هم باشه توقعش بالا یا همشهری؟ توقع ایرانی ازدواجش سخت به خاطر از مثلا خانه میخواه، ماشین میخواه، پول زیاد میخواه و اینا چی است مشکلش است. به خاطر عرصه طلا و تالارای آنچنانی میخواین از مثلا جوان. به نظرت برمی از عهدهش یک جوان افغانی در اینجا در ایران داره کار میکنه با شرایط؟ نه باید جوری کار کنی خب نمیشه، با خاطر چه مثلا پول زیاد میخواه، اینا خانه میخواه، چیز میخواه، اون قدر پول کاس کجا میکنی تو مثلا برای پیدا کنی با اینا ازدواج کنی. یگانش پیدا میشه مثلا پول نمیخواه چیز نمیخواه دیگه، باید میشه مثلا پول کمتر بگیره قطعش ازدواج کنی، اینجوری میشه. دوست دختر داری یا نه؟ نه. نداری؟ نه. اگه داشته باشی فرق نمیکنه از کجا باشه، ایرانی یا افغانی؟ فرق نمیکنه. سلام. سلام. از کجا هستی وطندار؟ از ولایت تخار. از تخار هستی. مجرد یا متأهل؟ مجرد. دوست دختر داری یا نه؟ نه دیگه دوست. اگه فردا روز بخوای بریم مثلا با کسی آشنا شوی، دختر اهل ایران باشه و خوشت بیاد، همه شرایط مهیا باشه، ازدواج میکنی کدیش؟ ولی فرقی نداره دیگه. فرق نمیکنه که از کدوم ملیت باشه. نه.
به نظرت خانواده موافقن، مخالفن یا تاثیر دارند انتخاب، تاثیر ندارن نظرشان؟ پدر مادر خو اجازه نمیده. اجازه نمیده، مخالفن. آره. و تو چیکار میکنی؟ اعلام میکنی یا غیر بدون اجازه عروسی میکنی؟ باشه دیگه بدون اجازه چیزی نمیشه دیگه، خراب میشه دیگه. اون عاشق دیگه، درباره عاشق دیگه چیز میگه، ازدواج میکنی دیگه. ازدواج میکنی باشه حتی اگه خانواده‌ت مخالف باشن؟ آره. فرار میگه، فرار که نمیکنی؟ نه دیگه فرار کرده نمیشه. نمیکنه. آفرین. اگه دختر خوبی بود از خوشش آمد چی بود نامت؟ فضل دین. سلام علیکم. سلام، خسته نباشید. وطندار متأهل یا مجرد؟ متأهلم. از کجای افغانستان هستی؟ از ولایت تخار. سوال من این است که نظرت چی است در مورد ازدواج دختر و پسر افغانی؟ افغانی و ایرانی. با هم دیگر تفاوض کنن دیگه مشکل نداریم که. یعنی مشکل نداره که پسر یا دختر اهل ایران باشه؟ نه، با اون تفاوض خودشون بستگی داره، با ما کدام مشکلی نداریم. بچه چند ساله است فرزنده؟ بچه 1 ساله. 3 ساله؟ 1 ساله. 1 سال. فکر کن چند سال الان بچه تو 20 ساله است وقت ازدواج رسیده. دختر است یا پسر؟ یکیش دختر است، یکیش پسر. فکر کن خواستگار داره، خواستگارش ایرانی است. چی است نظر تو؟ یعنی موافقی با ازدواج دخترت یا پسرت همراه دختر یا پسر ایرانی؟ نظر به توافق خودشون داره دیگه، ما کدام مشکل نداریم، مداخله نداریم با چیز دیگه. به نظرت نظر خانم تمامی است چون تصمیم شما دو تا خانواده هستین دیگه؟ اون تصمیم اون خودش جداست دیگه، اون نمیدونم من. نظر او رو خبر نداری؟ خبر ندارم. و در کل تو میگی که موافقی؟ موافقم، بله. یعنی مشکل نداره که ایران باشه افغانستان؟ نه، مشکل نداره. تا حالا بوده دور و برت کسی که با دختر یا پسر از فامیلای شما که با ایرانی وصلت کرده باشه؟ با فامیلای ما نه، با میشناسم کسی دیگری که چیز داشته باشه، ما فامیلای ما هنوز ازدواج نکردیم. که افغانی با ایرانی ازدواج کرده؟ بله. داستانشان چه اتفاق خاصی، کدام گپی، سخنی، مخالفتی چیزی بوده که توجه جلب کرده باشه؟ نه، نشنیدم تا هنوز. یعنی هیچ کس همگی موافق بودن، هیچ مشکل نداشت؟ نه، مشکل از نداره. طرف خانواده ایرانی هم هیچ مشکلی نبوده؟ مشکل نبوده دیگه، با هم دیگر که توافق کنن دیگه مشکل نداشته شاید. بله، آره. یک لایک نشون. ای قربان.